बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इजाज़त नहायत मेहमानाई अजीज़, प्रोफेसर, डॉक्टर्स, इंजीनियर्स, मास्टर्स, माशाल्लाह कदर खूबसूरत प्रोग्राम रोज़ माँ दामनी आज़ादों में गिरने ये खुशकिस्मती है वो आज़ादों नस्ता दाखिल है वो मिस्री हुसैन अली चंगेज़ी इनाम दान و همین طریق پروگرام اصول را شروع کردن و این خوشبختی است ما یه مورد حساب خوشبختی میگیریم. یعنی حضراتان اسکول زیاده والدین شننجی مای کبار از خاطر مگم والدین باید را دخور گوش کنن. یعنی حضراتان اسکول زیاد بودن اصلا اما معیار تعلیم خیلی کمه. وثبوت شنیمیا من توانای از مو انجینیر، دکترز، ماسترز جور نتونستیم. اما آخر از مو شهر از مو من کویت شهر نمونه صاف سوترا گلیای مو ارسل جارو مفرای نجای خو. لیکن والدین باید فکر بچای خود کنین. معیار تعلیم ضروریه. روزنا پروگرام که ما دیدم واقعا منیزی میاری است، منیزی معلوم میگه از ترتیب پروگرام شی، برنامه شی، مهمانای شی. یعنی اگر شاگرد شی منی اسکولات شی به حساب کم است اینیا چون که شما نزدی برابر حساب کنید بعض اسکولات 2000 شاگرد دارن یا 5000 شاگرد دارن. اونا شما حساب کنید ماستر چی قصد دارن، تیچرش چی رقم است، درس چطوره. والدین خالی میرا مفهمن که بچهای ما در اسکول مرا کالا اینو بگیرم برایشی، بیگی خوب بگیرم برایشی. اینیا باید بچهای خورا معیاری تعلیم شرا توجه بدین. اسکولای را برای اسکول این واقعا حسین علی چنگیزی برنامه‌اش ما دیدم واقعا خوب بودن. واقعی بچه‌ها کستا وقتی ضایع نمیشه. یعنی بچه‌های ریزه که از شروع تا هشتم را موران یعنی شروعی معاشره. یعنی بچه‌های ریزه که موران شروعی معاشره. وقتی در داوم نوم که فیل شده دیگه از پس معاشره یعنی رقم که هستن جوانای از مور میگیرن که پورا جوان آزادان پورا جوانایا. لیکن منش پروفسور دکتر یه دیدن نمیشه منشی خاندنی یه دیدن نمیشه چون معیار تعلیم کمزور بوده. مو هست تمام استادای اسکول خانگرمی اسکول واقعا از نام بازم خواهش کنیم که انتهایی کوشش کنیم، انتهایی کوشش کنیم تاکه این بچهای از مو همین بچه که درس میخوانند در اسکولش مو همینا لاقل یک چیز بدر شنا از منیزنا از نوم داوم یک چیز پاش شنا خوب صحیح مانا اینا خدا چه شوق کنن. والدین کو مجبور کنن که مرا کراچی داخل کنو، لاهور ببار، اسلام آباد روی کنو. این قوم از قوم میتونن از داوم بعد میتونن بچه را که هر جای اسکول بچه بخواین داخل میتونن. بهرحال بچه‌ای که بشردستی است هشتم بعد فیل نشنا خانده باشه، وقت ضایع نشده باشه. برای توجه لازمیه. باز زیاد طورا نمیگم که زیاد پروگرام دیر شده استاداش شدنجی ماشاءالله همشون تمام دکتراش شدنجی. یک بار دیگه از برنامه‌شون تشکر مونیم از اینکه برنامه رو حسین علی چنگیزی بسیار برنامه خوب گرفتن و مورا دعوت دادن. مو من می‌دونم بی‌پایی چیز نباشیم که اوسط افزایش شده ماست طرف خوب 25000 روپیه اعلان مونم برایشی. قدرزی خطی بازم تشکر کنیم، بازم گزارش کنیم که انتهایی اهم است استادارا کوشش کنیم بچه خوب درس بخوانند تا بچه‌های ما یک جای برسه. تشکر از